امشب اژدرخان میرسند. باید فکری به حال قلمراد بکنیم که مانند سیلی مصیبتبار بر سر ما خراب شده. مثل بز سر تکان ندهید. منظور ما این است که چه خاکی بر سرمان کنیم. خانوالا، نظر ما این است که سر به نیستش کنیم. پسر عموی ماست، کج و کوله. پسر عموی پدرم هستن، کج و کوله. پدر، من میگم که بشینیم باهاش صحبت کنیم. به نظر میرسه آدم با فهم و شعوریه و ما رو احتمالاً درک خواهد کرد. الان مشکل پدر فهم و شعورشه یا اون قسمت درک کردنشه؟ الان مشکل تویی کامران که به اندازه حیفنان نمیفهمی. مشکل تویی که قد ما هم نمیفهمی. باید تا شب آدمش کنیم.